موقعی که حرف از جنگ میشه اولین چیزی که توی ذهن ما میاد سیبیله. حالا فکر بکن وسط این لشکر سیبیلا یه دخترم باشه، چی میشه؟ I'm Hua Mulan. I will bring honor to us all. داستان توی یه روستای کوچیک وسط چین روایت میشه. کاراکتر اصلی یه دختر سرخوش اکتیو به اسم مولان. الانم وسط همین شیطونیاش افتاده دنبال یه مرغ توی روستا. در لولی که دنبالش میره رو پشت بون دور شیروونیا داره میگرده و ملت هم تماشاش میکنن. تا اینکه یه سفال از زیر پاش سر میخوره و از سقف میفته پایین. ولی آسیبی نمیبینه. خیلی تمیز کارو در میاره. اونم به خاطر قدرت خارق العاده‌ای که داره. بهش میگن شی وجودی. روستایا ولی این داستانو به چشم مثبتی نمیبینن. چون مولان دختره و واسه همینم زنش میشه. شب موقعی که مولان و خواهرش نشستن و دارن با هم وقت میگذرونن متوجه صحبت‌های پدر مادرش در مورد خودش میشه. مادر مولان میگه باید جلوشو بگیریم وگرنه تو آینده براش مشکل درست میشه. یه دختر باید با وقار باشه اما مولان اینجوری نیست. اگه مولان جلوی شی وجودیش رو نگیره چی؟ مردم به اینجور آدما میگن ساحره. من نمیخوام این بلا سر دخترم بیاد. امشب باهاش حرف بزن. مولان صبح وسط شیطونیا بال مجسمه ققنوس رو شکسته. الانم مشغول چفت و بس کردنشه، البته اگه بشه. پدر مولان میاد پیشش میشینه و میگه ببین دخترم تو مهارت‌های فوق‌العاده‌ای داری اما باید پنهانشون کنی. این مهارت‌ها برای جنگجوهاست تا افتخار به دست بیارن، نه یه دخترها با ازدواج موفقشون افتخار کسب میکنن، هم برای خودشون هم خانواده‌شون. از این قضیه چند سالی میگذره. یه کاروان وسط مسیر جاده ابریشم داره میره. تاجر وسط بیابون یه زنو میبینه به نام ژین نیانگ. ژین یه ساحر است. قابلیتش هم اینه که میتونه کالبد آدما رو مال خود بکنه. تاجر رو میبینین که وارد شهر مرزی توی مسیر جاده ابریشم میشه. نگهبانا بالای دژ یه گروه مهاجم مغول رو میبینن که دارن به شهر نزدیک میشن. سردسته گروه بوریخانه. یه تیر به عنوان علامت میزنه توی دژ. ژین تبدیل میشه به چهره خودش رو سربازا رو ناکار میکنه الا یه دونشونو. ژین با کالبد همون سرباز میره پیش امپراتور تا خبر رو بهش بده. صدراعظم میگه امپراتور 6 تا از پایگاه‌ها و شهرهای مرزیمون مورد حمله قرار گرفته. همشون سقوط کردن. کل تجارت جاده ابریشم الان در خطره. امپراتور میپرسه اینا کار کی بوده؟ سرباز میگه بوریخان. امپراتور میگه نمیشم چیزی. چندین سال پیش توی جنگ شمال بوریخان کشته شده. صدراعظم میگه حرف شما درسته اما این پسرشه. قبایل رو یه بار دیگه متحد کرده برای گرفتن انتقام پدرش و سرنگونی امپراتوری. سرباز یهو میپره وسط حرف صدراعظم. میگه بوریخان تنها نیست. یه زن قدرتمند کنارشه که قدرت‌های فوق‌العاده و غیر معمولی داره. خیلی ریز خودش رو پروموت میکنه. صدراعظم میگه تو کشور ما استفاده از سحر و جادو ممنوعه. ساحره‌ها هم تبعید میشن. اونم محکوم به نابودیه. هیچ فرقی نداره. امپراتور دستور میده تا یه لشکر آماده بشه برای مقابله با بوریخان و وحشیای شمال که میشن همون مغولا. هر خانواده مسئوله که یه عضو خودش رو در اختیار ارتش بذاره برای این جنگ. ژین از کاخ میاد بیرون و تبدیل میشه به یه شاهین و برمیگرده اردوگاه بوریخان. به بوریخان میگه امپراتور دنبال لشکرکشیه واسه دفاع از شهرهای مسیر جاده ابریشم. خانم میگه کارتو درست انجام دادی ساحره. همین کلمه هم ژینو عصبانی میکنه. میگه ساحره نه، من یه جنگاورم. میدونی که قدرت کشتنت هم دارم. بوریخان میگه آره ولی نمیکنی این کارو. چون اون چیزی که تو دنبالشی فقط از دست من برمیاد. اینکه همین جوری که هستی بپذیرنت. اینکه زندگی معمولی داشته باشی. برمیگردیم توی روستا. مولان بزرگ شده ولی هنوز هم کله شق و سرخوشای خودشو داره. وقتی برمیگرده خونه خوشحال میخواد داستان روزش رو تعریف بکنه که مادرش یه حرفی میزنه. راوی روستا براش همسر پیدا کرده برای ازدواج. راوی یه آدمیه که برای دختر و شوهر واسه پسرام زن پیدا میکنه. مولان هم که نمیخواد والدینش رو ناراحت بکنه قبول میکنه. لباس مخصوص رو میپوشه با یه آرایش خیلی ریز و ملویی واسه مراسم. این چیه ناموسن؟ میره خونه راوی. اونم شروع میکنه تعریف کردن اینکه یه زن باید چه ویژگی هایی داشته باشه. مولان هم مشغول ریختن چای میشه که یه عنکبوت میاد روی میز. خواهر مولان از عنکبوت وحشت داره. مولان هم قوریو برمی‌داره میذاره روی عنکبوت. کج بودن قوری روی میز راویو عصبانی میکنه. میگه قوریو برگردون سر جاش وسط میز. میگه آداب معاشرت بلد نیستی تو دختر. مولان اول میگه همینجا بشه خوبه ها ولی خب به محض اینکه قوریو برمی‌داره عنکبوت میپره بیرون و جلسه رو به هم میزنه. مولان میخواد جلسه رو هندلش بکنه ولی خب جواب نمیده. حاج خانم شاکی میشه از اینکه خانواده نتونسته یه دختر منضبط و با وقار رو تربیت بکنه. از دید پیرزن مولان مایه سرفکندگی خانواده‌شه توی روستا. همین موقع سربازای امپراتوری میان و نامه‌های دعوت به جنگو به خانواده‌ها میدن. از اونجایی که پدر مولان پسری نداره خودش میره تا نامه جنگو تحویل بگیره. ولی پای پدر مولان توی جنگ قبلی با وحشیای شمال مجروح شده. اما نمیخواد فرمان امپراتور هم روی زمین بمونه. شب مولان میگه ای کاش میتونستم من به جات برم بابا. خودت هم میدونی که تواناییشو دارم. ولی پدرش میگه تو دختری. چندین بار بهت گفتم که وظیفت چیه. این جنگ برای من افتخاره نه اجبار. دیگه
هم تو کار من دخالت نکن. مادر مولان به دختراش میگه که باید قوی باشین، پدرتون با این شرایط اگه بره مطمئنا دیگه بر نمیگرده. شب پدر مولان مشغول تیز کردن و آماده کردن شمشیر خانوادگیشه تا فردا صبح بره به محل استقرار نیروها. وقتی که میره بخوابه، مولان شمشیر و زره پدرش رو کش میره و حرکت میکنه سمت قرارگاه. صبح پدر مولان وقتی که بیدار میشه میفهمه که چه خبر شده، ولی نمیتونه کاری بکنه واسه برگردوندنش. واسه همین براش دعا میکنه و از ققنوس محافظ خانواده‌اش میخواد که حواسش به دخترش مولان باشه. مولان تمام شبانه روز رو سفر میکنه تا خودش رو برسونه. چند روزی میگذره اما به مقصد نمیرسه، انگار که مولان گم شده باشه. یه روز صبح ققنوس به کمک مولان میاد و مسیر کمپو بهش نشون میده. همون روز اول میخواد میخو محکم بکوبه. سر صف با یه پسری به اسم هونگوی درگیر میشه. کاجی لات بازی واسه من در نیار اینجا. اسم خودش هم میذاره هواجون تا کسی شک نکنه. مولان واسه اینکه لونره یه پارچه رو میبنده دور سینه‌اش. روز اول تمرینا شروع میشه. رئیس پایگاه و مسئول آموزش فرمانده یونگ، مسئول آموزش گروه جدید سربازا. زمان میگذره، آموزش ها میگذره، مولان هم خیلی خوب میتونه خودش رو مخفی کنه و با بقیه دوست بشه. هرچند که هنوز شبا سخت میگذره. واسه همین خیلی از شبا قبول میکنه که شیفت نگهبانی وایسه. همون رفتن هم برای مولان توی اردوگاه نشدنیه. یه روز سر تمرین آموزش یه کل میفته بین مولان و هونگوی. مهارت مولان غیر نرمال و خارق العاده است. همینم توجه همه رو جلب میکنه. فرمانده یونگ میگه من رازی که مخفی میکنی و میدونم. اونم نیروی خارق العاده شیک که توی تو وجود داره. مخفیش نکن پسر. به نمایش بذار و تقویتش کن. از اون روز مولان شروع میکنه شبا هم تمرین کردن برای اینکه بتونه قدرتمندتر بشه. فردا صبح به نیروها اعلام میشه که باید کمپو زودتر تموم کنی بدون تکمیل شدن آموزش. دلیلش هم حمله مغول هاست که باید زودتر وارد جنگ بشیم باشون. ارتش خان چند تا دیگه از شهرهای محدوده جاده ابریشم رو فتح کرده. لشکر آماده میشه واسه حرکت. اما مولان احساس میکنه که باید حقیقت رو به یونگ بگه و در میون بذاره باهاش. میره توی چادرش تا حرف دلش رو بزنه اما نمیتونه. یونگ میگه اگه ترسی داری طبیعیه اما نگرانش نباش. تو یکی از بهترینای ما هستی. فردا صبح مشخص میشه که فاصله زیادی با نیروهای خان ندارن. واسه همین یونگ میخواد پیش دستی کنه و یه نبرد علیهشون ترتیب بده. لشکر آماده میشه برای جنگ. توی اولین حمله یه تعداد از سربازای خان میزنن به لشکر یونگ ولی عقب نشینی میکنن. یونگ هم مولانو با یه سری دیگه از سوارها میفرسته تا دنبالشون کنن و کارو تموم کنن. نیروهای خان بلد تیراندازیان، بیشتر سربازا رو میکشن. باقی مونده هم عقب نشینی میکنه. اما مولان ولکن نیست و تکی میره دنبالشون. مولان سواره ها رو گم میکنه اما با ژین روبرو میشه. ژین که ساحر است از واقعیت مولان با خبره. واسه همین میگه تو یه لکه ننگی، خود واقعی تو قایم میکنی مولان. چه ایرادی داری بگی که دختری؟ ساحره یه تیغ میده سمت مولان اما پارچه‌ای که دور خودش میبسته جونش رو نجات میده، ولی ضربه‌ای که خورده واسه بیهوشیش میشه. وقتی که به هوش میاد دیگه قاطع تصمیم میگیره تا واقعیت خودش رو، اون چیزی که هست رو نمایان بکنه. این بار نه به عنوان یه پسر به اسم هواجون بلکه به عنوان مولان، یعنی خودش برمیگرده به میدون جنگ. سربازای خان یهویی شروع میکنن فرار کردن از میدون. دلیلش هم ساحره است. ساحره خودش رو شبیه میکنه به یه لشکر خفاش و میزنه به جون سربازا هم دور هم جمع میشن و سپر میگیرن مود لاک پشتی. بهترین تایم واسه اینکه منجنیق و نشونگیری کنن و بزننشون. مولان یه فکر به سرش میزنه. یه تعداد کلاه خود برمی‌داره و میزنه تو دل کوه پشت سر لشکر خان. اونجا شروع میکنه تیراندازی کردن. اونام که فکر میکنن تعداد سربازا زیاده برمیگردن تا اول پشت سرشون رو سر سامون بدن. خب وقتی منجنیق هست چرا سختی بدیم به خودمون؟ منجنیق رو شلیک میکنن سمتی که مولانه و میخوره توی کوهستان و بهمن خراب میشه سر لشکر خان. مولان هم سوار اسب از بهمن فرار میکنه. جون هونگوی که توی بهمن و برف گیر افتاده رو هم نجات میده. مولان دیگه نمیتونه واقعیت خودش رو مخفی کنه. با اینکه باعث پیروزی گردانش شده، با اینکه جونشون رو نجات داده، اما به خاطر دروغ و خیانت از لشکر اخراج میشه. مولان نه راه رفتی داره نه راه برگشت. نشسته واسه خودش گریه میکنه که ژین بهش نزدیک میشه. ژین میگه این رسوایی تو از مرگم بدتره. مولان تو دقیقاً شبیه منی، با قدرت‌هایی که پذیرفته نمیشن توسط بقیه. بیا با هم متحد بشیم، بیا با هم حقمون رو بگیریم. مولان میگه من هیچ وقت اونقدر پس نمیشم که برای بوری خان کار کنم. ژان میگه فکر میکنه من دوست ندارم کار درست انجام بدم. اگه من به خان خدمت میکنم فقط به خاطر اینه که اون تنها کسیه که منو پذیرفته. مولان میگه بوری خان شکست میخوره، تو هم همینطور، هیچ شکی توش نیست. ژان میگه اما اینطور پیش نمیره. بوری خان راهی نداره تا شهر امپراتور. همه این نبردا فقط یه تله بود برای لشکرش. بوری خان تا رسیدن به امپراتور و کشتنش هیچ فاصله‌ای نداره. مولان سری برمیگرده توی اردوگاه تا چیزایی که از ژین شنیده رو بهشون بگه، ولی یونگ میگه من نمیتونم به یه خائن اعتماد کنم. ولی سربازا پشت مولان در میان و ازش حمایت میکنن. قرار به این میشه که یه گردان به فرماندهی مولان برن سمت شهر امپراتور تا ازش دفاع کنن. ژین میره داخل دربار و این دفعه کالبد صدر اعظم رو به دست میگیره. امپراتور رو قانع میکنه تا لشکر از شهر دور بکنه. وقتی مولان میرسه به شهر میبینه که کل شهر خالی شده از سکنه و سربازا. لشکر بوری خانم رسیدن. مولان گروهش درگیر میشن با سربازای خان. راهو باز میکنن تا مولان خودشو برسونه به امپراتور. وقتی این مولان میره داخل کاخ میبینه که ژین نشسته روی تخت. ژین از اینکه میبینه مولان تونسته خود واقعیشو به نمایش
نمایش بذاره و توسط بقیه پذیرفته بشه خوشحاله. این همون چیزیه که دوست داشت خودش تجربه کنه ولی نتونست. واسه همین به مولان کمک میکنه تا خان و امپراتور رو پیدا بکنه. بوریخان امپراتور رو بسته به یه چوب تا بندازتش توی مواد مذاب. همونجا متوجه ژین و مولان میشه که دارن بهش نزدیک میشن. بوریخان تیر رو شلیک میکنه سمت مولان، اما ژین تبدیل به شاهین میشه و جلوی تیر رو میگیره. ژین خودش رو فدا میکنه تا مولان بتونه به جایگاهی که حقشه برسه. مولان و بوریخان درگیر میشن. شمشیر خانوادگی مولان یهویی میفته توی مواد مذاب و از بین میره. اما از اونجایی که مولان زیادی زبر و زرنگه کم نمیاره جلوی بوریخان. مولان و خان روی الوار معلق وایستادن که یهویی مولان تنابو پاره میکنه و خان شوت میشه پایین. مولان موفق میشه که جون امپراتور رو نجات بده و خاک چین رو از شر بوریخان حفظ بکنه. امپراتورم به عنوان قدردانی به مولان میگه توی شهر امپراتور بمون و جزو گارد ویژه شو، جایی برای جنگجوترین جنگجوها. ولی مولان میگه از پیشنهادتون خیلی ممنونم، اما من باید برگردم پیش خانواده‌ام. من بدون اجازه اونها خونه رو ترک کردم. آبروشون رو به خطر انداختم. یه جنگجو باید متحد به خانواده‌اش باشه. امپراتورم میگه ایول قشنگ بود، میتونی بری. حالا که تا اینجا اومدیم یه سکانس لاویداوی هم داشته باشیم دیگه. وقتی مولان میخواد شهر رو ترک کنه، هونگوی میگه دوباره همدیگه رو میبینیم دیگه. درسته نه؟ آره ان شاءالله. مولان برمیگرده خونه. خواهر و مادرش از اینکه میبینن زنده است خوشحال میشن. مولان میره پیش پدرش و میگه منو ببخش پدر. اسب تو، شمشیر تو، زره تو دزدیدم و شمشیر خانوادگیمون که با ارزش ترین داراییتون بود از دست دادم. ولی پدر مولان میگه دخترم تو با ارزش ترین دارایی من هستی. دارایی که هیچ وقت قدرش رو ندونستم. قدرتش رو انکار کردم و با غرورم آزارش دادم. وسط همین لحظه‌های احساسی گارد امپراتوری با فرماندهی یونگ میاد داخل روستا. یونگ با پدر مولان توی جنگ با شمالیا همرز بودن. اولش فکر میکنه اومدن برای تنبیه مولان، اما به ازای خدمتی که مولان کرده یه شمشیر از طرف امپراتور بهش هدیه داده میشه. شمشیری که 3 فضیلت روش حک شده: وظیفه شناس، وفادار، شجاع. و یه فضیلت دیگه هم به شمشیر مولان اضافه شده: متحد به خانواده. این بود خلاصه فیلم مولان. حالا که تا اینجا اومدیم بریم یه سری هم به اون ور مرز بزنیم. داستان مغولا. ویدیوی که همین الان روی صفحه داره بهت ساجست میشه. زندگی تیموچی یا چنگیزخان مغوله، از کودکیش تا قبل از اینکه به قدرت برسه. زندگی عجیب و جالبی داشته این بشر. چیزای زیادی که ما در موردش بی‌خبر بودیم. پیشنهاد میکنم حتما این ویدیو رو هم تماشا بکنی. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از وقتی که گذاشتی ازت صمیمانه متشکرم. بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.